درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم. بازم در مورد همین داستان از کار افتادن میتوکندری که ازشون قول گرفته بودیم که بیان به ما توضیح بدن، متوجه بشیم چیه قضیه، و بعدم صحبت‌های رابرت کندی در آریزونا خیلی صحبت‌های مهمی بود. من واقعا متعجبم از خبرنگاران آمریکایی. اصلا من کار ندارم تو کدوم رسانه کار میکنن، از وجدان خبرنگاران چطور این حرفا رو میشنون و حتی نمیرن تحقیق کنن ببینن درسته یا نه. چون اگه درسته وحشتناکه، فاجعه انسانی داره اتفاق میفته در آمریکا و من ندیدم جایی اون واکنشی که باید میشد نسبت به این آمار اطلاعاتی که الان رابرت کندی داد بیرون. به نظر من ناامید کننده بود، اصلا یعنی ناامید کننده از خبرنگاران آمریکایی. من اصلا صحبت بقیه مردم نمی‌کنم، چون خبرنگاران وظیفه دارن که اینو به اطلاع بقیه مردم برسونن و افکار عمومی رو حساس کنن نسبت به همین چیزی. میریم پیش دکتر نوذری گرامی تا این صحبت‌های رابرت کندی رو به نوعی راستی آزمایی کنیم، ببینیم آیا درست بود این صحبت یا نه. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان گرامی شما. خوشحال هستم که در خدمت شما هستم. سپاسگزارم از اینکه بازم در سفر وقتتون به ما دادین و این موضوع خیلی مهم هست. می‌خواستم باتون بررسی کنم، دیگه نمیتونستم صبر کنم تا برگردین. گفتم که زودتر اینو با هم صحبت کنیم راجبش. صحبت‌های رابرت کندی رو حتما گوش کردین شما. خیلی واقعا وحشتناک بود آمارایی که داد، یعنی واقعا فاجعه انسانیه این چیزی که داره میگه. مثلا ما قبلا کشورهای آفریقایی فقیر رو نشون میدادن که مردم اونجا دارن از گرسنگی میمیرن، اینجا دارن از چاقی میمیرن یا از بیماری‌های واقعا مثل اینکه سم دارن به مردم میدن. اینجوریه. این صحبت رابرت کندی خیلی به نظر من مهم بود و فاجعه. موافق این که فاجعه انسانی داره اتفاق میفته در آمریکا؟ بدون تردید. و ببینید شما فرمودید که چرا در مورد صحبت نمیشه. حتی در محیط‌های بهداشتی چرا سر و صدا نمی‌کنن؟ چرا اعتراض نمی‌کنن؟ حتی دانشمندان چرا سر و صدایی نمی‌کنن؟ نظیرش رو در مورد کووید هم دیدیم. همه یک جورایی سکوت کرده بودن، حالا هم که رسوایی‌ها بیرون آمده پس از اقرار فیسبوک که چگونه در مورد کووید همه چیز رو سانسور می‌کرده، همون آدم‌ها پنهان شدن. این به خاطر این هست که ما در دانشگاه‌های خودمون آدم‌ها رو در درون یک پروتکل رشد میدیم و اینها از چپ و راست این پروتکل رفت آمد میکنن، اما جرأت بیرون اومدن از اون رو ندارن. چون شما اگر در درون یک پروتکل صحبت بکنید خطری شما رو تهدید نمیکنه. میگید NIH هم این رو گفته، یا فلان دکترم این رو گفته، فلان متخصص بهداشت هم این رو گفته. اما خارج از پروتکل فکر کردن کار هر کسی نیست. جرأت میخواد و ثبات و اندیشه سنجشگر. و نخستین گام در اندیشه سنجشگر، بارها در برنامه شما گفتم، جرأت کنیم و بیایم همه چیز رو به چالش بکشیم، از جمله خودمون رو. حالا بریم به سراغ صحبت‌های آقای کندی، بریم اون رو به چالش بکشیم و در مقابل ژورنالیست هایی رو که سکوت کردن، دکترهایی که سکوت کردن در مقابل این پرخوری، یعنی مردمی رو به پرخوری عادت دادن و در درون این پرخوری شما سمها رو می‌بینید و مواد شیمیایی رو می‌بینید. حالا خطر چی هست؟ برای درک خطر بازی سری بزنیم به تاریخ خودمون، به گذشته خودمون مثل همیشه. بنابراین سری بزنیم به بالای 2 میلیارد سال پیش. 2 میلیارد سال پیش یک پدیده روی کره زمین ما رخ میده به نام اندوسیمبیوسیس. یعنی اینکه یک سلول دیگری رو میخوره اما اون رو هضم نمیکنه و از این روز این سلول ها در کنار هم زندگی میکنن. یک نمونه میگذارم برای شما، میذارم چون هنوز هم این حادثه رخ میده. در درون بدن شما سلول های سفید هستند. وقتی میکروبی به سلول های بدن شما یورش میبره، این سلول های سفید، این سربازها میان و این میکروب رو میبلند و بعد در درون خودشون اون رو هضم میکنند، به لطف آنزیم های اون رو آب میکنند. بالای 2 میلیارد سال پیش این آب شدن رخ نمیده. یعنی مثل همین حالا که مرتب این اتفاق میفته. فاگوسیتوز واژه علمی اون هست. این فاگوسیتوز رخ میده اما اون رو هضم نمیکنه و این دو سلول همزیستی رو آغاز میکنن. این آغاز پدیدار شدن گیاهان هست
و جانوران هست روی کره زمین ما. پیش از اون همه تک سلولی بودند. حالا این رو از کجا ما میدونیم؟ سال 1967 یک خانومی به نام لین مارگولیس، 1967، میخوام بهتون بگم برجستگی یک زن دانشمند رو. این زمانی که نگاه میکنه به دی ان ای متوجه میشه که در درون سلول ما یک دی ان ای هست که از اون دی ان ای اصلی خودمون جداست. یک جای دیگری در سلول هست دی ان ای خودش رو داره، در حالی که ما همیشه فکر میکردیم ما یک دی ان ای داریم و اون هم در درون هسته سلول های ماست. اما این متوجه میشه که نه تنها ما اون دی ان ای رو داریم، یک دی ان ای دیگری هم داریم. حالا اون دی ان ای دیگر رو امروز نام اون رو گذاشتیم میتوکندری. اشاره آقای رابرت کندی جونیور به این میتوکندری است. این میتوکندری یک باکتری بوده از خانواده سیانوبکتریا. در درختان نام اون رو گذاشتیم کلوروپلاست، که این کلوروپلاست همون باکتری برای درختان فتوسنتز میکنه، تولید انرژی. اشاره آقای رابرت اف کندی به تولید انرژی همین کلوروپلاست هست در درختان، اما در مورد خود ما به اون میگید میتوکندری. حالا این میتوکندری هنوز هم که هنوز هست برای شما تولید انرژی میکنه و اون رو شما از مادر خودتون میگیرید. بنابراین شما 2 تا دی ان ای دارید. یکی از این دی ان ای ها که در هسته سلول هست، نیمیش رو از پدر گرفتید، نیمی رو از مادر. اما اون دی ان ای دیگر رو که جای دیگری است و نام اون میتوکندری است و برای شما تولید انرژی میکنه، موتورخونه است، پمپ بنزینه، اون رو از مادر میگیرید و مادر از مادر بزرگ و مادر بزرگ از مادر خودش تا همینطور ادامه بدیم. حالا در سلول های ما به 2 صورت تولید انرژی میکنیم. حالا اسمش رو میگذارم پمپ بنزین که درکش برای بینندگان شما راحت تر باشه. ما به 2 صورت بنزین میسازیم. یکیش غیر هوازی است، یعنی نیازمند به اکسیژن نداره. چرا این رو ما داریم؟ چون در نخستین روزها 3 میلیارد سال پیش، 4 میلیارد سال پیش نوع غیر هوازی روی کره زمین حضور داشته. یعنی موجوداتی که برای نخستین بار روی کره زمین ما پدیدار شدند بدون هوا تولید انرژی میکردن. هنوز هم این پدیده وجود داره. بدون اکسیژن، یعنی درسته؟ بدون اکسیژن. بله. دقیقاً بدون اکسیژن. نوع دیگرش هوازی هست، ایروبیک، یعنی با اکسیژن. بنابراین ما 2 تا پمپ بنزین داریم. یکیش با اکسیژن هست، یکیش بدون اکسیژن هست. حالا اونی که با اکسیژن هست که میتوکندری هست، اشاره آقای کندی، این در ازای هر مولکول قند به شما 36 تا 38 لیتر بنزین میده. نام اون بنزین در درون این سلول هست ATP. بنزین که نیست، بنزین واسه ماشین هست. اینو میگم که بینندگان متوجه بشن. 38 لیتر به شما بنزین میده، 38 لیتر به شما ATP میده. ATP هم هست مخفف آدنوزین تریفسفات. اون یکی که غیر هوازی است، بدون اکسیژن هست، فقط به شما 2 لیتر بنزین میده. حالا اونو چه زمانی استفاده میکنید؟ وقتی که دستتون تنگ هست، به قدری نیازمند به انرژی هستید که به همه جا سر میزنید. اما اون یکی اصل کاری اون میتوکندری است که نیازمند به اکسیژن هست. آقای رابرت اف کندی معتقد هست که این موتورخونه بدن شما، این پمپ بنزین بدن شما، سلول های بدن شما، اینها دارن داغون میشن و این کاملا یک حرف درست و حسابی و علمی است. حالا به چه صورت این موتورخونه، این میتوکندری از بین میره؟ یادتون باشه این میتوکندری روزی یک باکتری بوده، ظریف هست، حساس هست، امروز در خدمت شماست، به لطف مادر، به لطف مادر بزرگ، به لطف مادر مادر بزرگ. اما این ظریف هست، لطیف هست، کوچولو هست، این حساس هست به مواد شیمیایی. حالا رابرت اف کندی اشاره کرد به غذاهای پروسس شده. اجازه بدین اول صحبت‌های رابرت کندی گوش بدیم راجع به اینکه یه دلیلی میاره که چرا فکر میکنه که میتوکندری ها اختلال دارن، درست کار نمیکنن. یه سندی در حقیقت رو میکنه تو همین مصاحبه، تو همین سخنرانی کوتاهش. اینو گوش بدیم بعد برمیگردیم به از شما استفاده میکنیم راجع به صحبت‌های. ببخشید اینجاست. Today, 2/3, we spend more on healthcare than any country on earth, twice what they pay in Europe. And yet we have the worst health outcomes of any nation in the world. We're about 79th in
health outcomes behind Costa Rica and Nicaragua and Mongolia and other countries. Nobody has a chronic disease burden like we have. And during the COVID epidemic, we had the highest body count of any country in the world. We had 16% of the COVID deaths, and we only have 4.2% of the world's population. And CDC says that's because we are the sickest people on earth. We have the highest chronic disease rate on earth. And the average American who died from COVID had 3.8 chronic diseases. So these were people who had immune system collapse, who had mitochondrial dysfunction. And no other country has anything like this. بله، به اصطلاح استنادش به آمار مرگ و میر از کووید هست و میگه که سیستم ایمنی ما درست کار. ما اولا مریض‌ترین مردم دنیا هستیم، حتی از مغولستان و نیکاراگوآ اینا پایین‌تر هستیم و با اینکه بیشترین بودجه رو داریم خرج سلامت و اینا میکنیم، اما بدترین نتیجه رو داریم میگیریم. و من میخواستم از شما بپرسم که خب پس چرا مثلا میتوکندری چه نقشی داره که باعث میشه سیستم ایمنی ما قدرتمند عمل کنه یا ضعیف بشه وقتی درست کار نمیکنه؟ و داشتین میگفتین که چرا این میتوکندریا ضعیف میشن، داشتین اینو توضیح میدادین. گوش میکنیم به سوال شما. دقیقاً. ببینید شما زمانی که غذای پروسس شده میخورید یا آلترا پروسس، غذاهایی که توی کارخونه ساختن، توی این قوطی ها کردن، این توش پر مواد شیمیایی است برای اینکه حفظ بشه، واسه اینکه رنگش رو عوض کنن، واسه اینکه خوشمزه‌اش کنن. تا دلتون بخواد مواد شیمیایی به اونها اضافه میشه. و شما که زمانی که سر این قوطی رو باز میکنید و اون رو به نوزاد خودتون میدید، به کودک خودتون میدید، این سموم رو، این سمها رو، این مواد شیمیایی رو وارد بدن میکنید و این میتوکندری، این پمپ بنزین، این موتورخونه به این مواد شیمیایی حساس است. حالا مغز شما 20% از انرژی شما رو طلب میکنه. مغز عجیب و غریب مصرفش بالاست و این انرژی از میتوکندری میاد. آقای رابرت کندی از واژه مایتوکندریا واژه انگلیسی اون هست، واژه فرانسوی اون هست میتوکندری، که در ایران هم همین واژه استفاده میشه، میتوکندری یا پمپ بنزین بدن، سلول های بدن ما. این 20% از انرژی خودش رو میفرسته واسه مغز شما. حالا اگر مغز شما به جای 20% 17% بگیره، 15% بگیره، 10% بگیره، دچار عیب و ایراد خواهد شد. قلب شما وقتی که داره خون پمپ میکنه نیازمند به انرژی است. مایچه‌های شما زمانی که میدوید، شنا میکنید، ورزش میکنید، راه میرید، نیازمند به انرژی است. یعنی شما هر چی که فکر کنید افشین جان نیازمند به انرژی است. اینه که اینقدر اشاره میکنه آقای رابرت اف کندی روی این میتوکندری، اینقدر که اشاره میکنه. یعنی شما نگاه کنید، شما زیباترین خودروی دنیا رو داشته باشید، رولز رویس، لامبورگینی، فراری، زیباترین، بهترین موتور، بهترین تایرها، اما بنزین نزده باشید، 2 سانتیمتر هم حرکت نمیکنه. 2 سانتیمتر باید هولش بدید. یه دوچرخه موثرتر عمل میکنه اگر بنزین نزده باشید. و اینی که این پدیده واقعا اینقدر مهم هست و ما واقعا کم و بیش چیزی نیست در موردش ندونیم. و اینجا میخوام واقعا یک بار دیگه یادی کنم از لین مارگولیس، این زن برجسته 1967. این واسه اونهایی که میگن بین مغز زن و مرد متفاوت هست. در این مورد مغز زن بسیار جلوتر هست و جالب هست. خیلی از دانشمندان مرد ما باش مبارزه کردن که نه اشتباه میکنی، امکان نداره ما 2 تا دی ان ای داشته باشیم، مگه میشه؟ 50-50 50 تا مرد هست، 50 تا زن هست. این در مغز اونها رفته بود. درست مانند امروز دانشمندان ما که جایزه گرفته بودن چون جرئت نمیکردن از این پروتکل بیان بیرون، به اونها یک عمر گفته شده نیم 50-50. حالا اگر 50-50 نیست، مادر به شما بیشتر دی ان ای میده، اون بیشتر از کجا آمده؟ اینجاست که این میتوکندری وارد میدان میشه. بنابراین خلاصه کنم، ما 2 نوع تولید انرژی داریم، هوازی، غیر هوازی. اون غیر هوازی از گلوکوز استفاده میکنه، گلیکولایسیس، گلوکوز رو خرد میکنه، یعنی قند رو 2 لیتر بنزین تولید میکنه در قبال هر مولکول گلوکوز. اون یکی 36 تا 38 تا میتوکندری. اصلا ببینید زمین تا آسمان تفاوت هست.
زمین تا آسمان تفاوت هست. و این هم جالب هست برای بینندگان شما بدونن که ما در علم بیولوژی میتونیم با همین میتوکندری تاریخ رو نگارش کنیم، اما از طریق مادر پل میزنیم به مادر بزرگ و به مادر بزرگ. حالا اگه گفتید تا کجا میتونیم بریم؟ تا انسان اولیه. نه نه از اونم بزنید. میری عقب‌تر هم میره. پس میریم تا اون سلوله، میریم تا بالای 2 میلیارد سال پیش. میریم تا بالای 2 میلیارد سال پیش. من حالا میخواستم بله گوش نه شما نه میخواستم دو تا مسئله دفعه به ذهنم رسید. یکی این که اولیش این بود که راجبه این که شما گفتین که اون خانم اومد گفت که این 2 تا دی ان ای و مردها گفتن نه نمیشه و اینجوری نیست. میخواستم بگم که اون دانشمندان مرد هم به نظرتون به سندروم بچه‌شیه مبتلا نبودن؟ چون یعنی یه اصلی تو کلهشون گذاشته شده در بچگی که میگن همینجوری نمیتونن، یعنی جلوی اندیشه سنجشگرشون که میشه یه علامت‌ها رو اینم گذاشتم بسته شده. و این سندروم بچه‌شیه این بود که ما اون تو برنامه قبلی با هم 2 تا برنامه قبل با هم راجع بهش صحبت کردیم، راجع به این بود. خب پس یعنی ممکنه شما بهترین مدرک دانشگاهی هم داشته باشی ولی هنوز این عارضه در روان شما وجود داشته باشه. کاملا. و بعد مرتب شاهدش هستیم. بله. و بعد هم راجع به این اختلال میتوکندری، خب به هر حال ما میتوکندری رو که نمیتونیم ببینیم، یعنی یه نشانه هایی ولی میبینیم تو کسانی که این اختلال رو دارن. یکیش همین چاقیه و یکیش کبد چرب هست که حالا اینا رو هم یه سری آمار میده رابرت کندی. خواستم اونا رو با هم بشنویم و بعد برگردیم ادامه بحث با هم ادامه بدیم موضوع رو. 2/3 of American adults and children suffer from chronic health issues. 50 years ago, that number was less than 1%. So we've gone from 1% to 66%. In America, 74% of Americans are now overweight or obese, and 50% of our children. 120 years ago, when somebody was obese, they were sent to the circus. There were case reports done about them. Obesity was almost unknown. In Japan, the childhood obesity rate is 3% compared to 50% here. اینی که من میگم چطور اصلا واقعا جامعه افکار عمومی آمریکا ساکته در برابر این. تو ژاپن 3% بچه چاق ولی تو آمریکا 50% و این واقعا هم غم انگیزه هم وحشتناکه این موضوع. یعنی بچه‌ها دارن اینجوری به یه مریضی‌های دچار میشن که تا آخر عمر همراهشون است و همین بیماری‌های مزمن، کرونیک دیزیز، بیماری‌های مزمن، بیماریایی که میمونه با شما. همیشه فشار خون داری، همیشه قند داری، همیشه کلسترولت بالا، همیشه باید این داروها رو بخوری و این تبدیل شده به یک بیزینس، به یک تجارتی که از بغل این پول در میاره. حالا ادامه بدین، شما داشتین صحبت می‌کردین راجع به این. بله ببینید دقیقاً اشاره رابرت اف کندی به اینجور فروشگاه‌ها و غذاهاست. نگاه کنید کوکاکولا، تمام دانشمندان درست حسابی امریکا میدونن که کوکاکولا آدم میکشه. یعنی کوکاکولا رو که شما میخوری این قند و این مواد وارد بدن شما میشه، اما همه جا در دسترس هست. این همبرگرها، این پروتئین های حیوانی، این سیب زمینی های روی روغن پخته شده، فرنچ فرایز، خب اینا همه جا دم دست هست و مجانی هست و شکم ها رو سیر میکنه با یک پول کم. بنابراین با پول کم شما شکمتون سیر میشه، چاق میشید و بیمار، اما خوشحالید چون شکم شما سیر هست و میشه خود شما رو گناهکار دونست. چرا ورزش نمی کنید؟ چرا اینجوری نمی کنید؟ چون شکمتون که پر هست. غافل از این که این شکم پر کردن واقعا خوردن نیست. خوردن یک فرهنگ داره. خوردن یک فرهنگ داره، یک دانش هست. اما این واقعا شکم آدم ها رو سیر کردن هست. و شما میدونید افشین گرامی که این غذاهای پروسس شده، این نوشابه ها، این همبرگرها، این فرنچ فرایز ها، بیشتر از هر جنگی، بیشتر از هر ویروس خطرناکی امریکایی‌ها رو از بین میبره، بیش از هر چیز دیگری.
اما در زمان کووید 19 نفس کشیدن در کنار اقیانوس قدغن اعلام شد. یعنی کرانه های اقیانوس رو بستن. اگر شما میرفتید اونجا نفس بکشید شما رو جریمه میکردن، شما رو بازداشت میکردن، همسایه رو لو میداد. در خودروها، در اتومبیل‌ها آدم‌ها تک و تنها دارن رانندگی میکنن با ماسک و عینک، هیچ کس هم نیست. یعنی اینقدر در مغز اینها رفته که شما در معرض خطر هستید که تک و تنها هم که هستن ماسک رو زدن، شیشه رو هم کشیدن بستن بالا، یا آدم‌ها از کنار هم رد می‌شدن. و بسیاری از این آدم‌ها دکتر و مهندس بودن. اینه که رابرت اف کندی به اون اشاره میکنه که میگه در زمان عموی من اگر شما آدم چاقی رو میدیدید فکر میکرده که در یک سیرک استخدام شده، یعنی میرفت در یک سیرک تا بقیه اون رو ببینن. اینقدر تعداد اونها کم بوده. زمان عموی او زمان دوری نیست، اما در حال حاضر بالای 40%، 50% هست، 60% هست، گاه در برخی از استانهای ایالات متحده آمریکا بالای 75% هست و کاملا عادی جلوه میکنه. بنابراین سوای اون مواد شیمیایی، پخت خود غذاها، برخی از پروتئین ها هم میتونه به میتوکندری صدمه بزنه و اینجاست که اشاره داره به این فست فود ها. برای نمونه فست فود، غذای سریع که شما میرید اونجا یکی $2 میدید، هم نوشابه دارید، هم همبرگر دارید، هم یک دسر شات به شما دادن، به بچه شما هم یک اسباب بازی هدیه میدن که بازم فردا برگرده. و بعد اشاره داره به مخارج، یعنی زمانی که شما بیمار بشید نیازمند به دارو و دوا هست. و حالا ایالات متحده آمریکا رو مقایسه میکنه با نیکاراگوآ، حتی با مغولستان، حتی کشورهای فقیر که ما از اونها هم عقب‌تر هستیم. و اینکه بیش از بودجه نظامی خودمون، بیش از بودجه فرهنگی خودمون خرج بیمارستان میکنیم. اما برای که این پول رو خرج کنیم نیازمند به اون هستیم که آدم‌ها رو بیمار بکنیم در درجه اول. اشاره اون به این هست. کاملا حق با اوست. و این بودجه نظامی آمریکا سرسام‌آوره. یعنی بودجه نظامی آمریکا شاید از بودجه چند تا کشور اروپایی رو هم رفته بیشتر، فقط بودجه نظامی که الان داره میگه ما بودجه سلامت اون از 2 برابر نه بیشتر 2 برابرشه، ولی بدترین یعنی اینه وضعیت سلامتمون هم اینجوریه. خب این واقعا وحشتناکه. بریم سراغ یکی دیگه از علائمی که بهش اشاره کرد تو سخنرانیش، کبد چرب بود که اینم حالا با هم میشنویم و بعد موقع سوالاتی من دارم از شما. حتما. Why are we letting this happen? Why are we allowing this to happen to our children? These are the most precious assets that we have in this country. How can we let this happen to them? About 18% of American teens now have fatty liver disease. That's like 1 out of every 5. That disease, when I was a kid, only affected late-stage alcoholics who were elderly. Cancer rates are skyrocketing in the young and the old. Young adult cancers are up 79%. 1 in 4 American women is on antidepressant medication. 40% of teens have a mental health diagnosis. And 15% of high schoolers are on Adderall and 500,000 children on SSRIs. So what's causing this suffering? خب پرسش اول من از شما اینه که آیا این آمارها من درآوردی بود یا اینکه واقعا این آمارها درست بود؟ چون خیلی آمارهای وحشتناکی، مثلا 18% بچه‌ها کبد چرب دارن. این کبد چرب نتیجه چیه و چه یعنی چی کبد چرب؟ یعنی چه اتفاقی میفته تو بدنی که کبد چرب داره؟ یعنی به جایی که سلول‌های فعال داشته باشید، سلول‌های کبد رو داشته باشید، آشپزخانه بدن شماست، آنزیم‌ها، واکنش‌های شیمیایی در کبد صورت میگیره. اینها جای خودشون رو دارن به لیپید، به چربی، سلول‌های چرب که در گذشته اون رو شما در آدم‌های مست می‌دید، آدم‌هایی که مرتب مست می‌کردن، مصرف بالای الکل رو داشتن، سن‌های بالایی داشتن، قرار نبود در خردسالان ما باشه. اشاره این به اون هست که کاملا این آمار و ارقام درست است و خود ما مرتب شاهد اون هستیم. و همینطور اشاره داشت به بالا رفتن میزان سرطان. ببینید 5% از سرطان اون رو ارث میگیرید، 95% اینطور نیست. اما
سرطان ها ژنتیک هستن، اما ژنتیک بودن به معنای ارثی بودن نیست. این رو یک بار دیگه تکرار میکنم. سرطان ها ژنتیک هستن، اما ژنتیک بودن به معنای ارثی بودن نیست. یعنی یک اتفاقی بر سر ژن های شما افتاده، جهشی در اونها صورت گرفته، سلول از کنترل خارج شد، بنابراین اون رو ارث نگرفتی، به خاطر یک سری عواملی که یک عامل بسیار مهم اون قند هست. سلول های سرطانی عاشق قند هستن. یعنی همونطور که سلول های بدن شما از قند استفاده میکنن برای تولید انرژی، اونها هم استفاده میکنن سلول های سرطانی برای رشد خودشون. و اشاره رابرت کندی به این هست که ما بچهای خودمون رو با مواد قندی، مواد شیرین واقعا بمبارون کردیم. و خود شما حتما دیدید، شما اگر تشریف ببرید به یک کشور اروپایی، وقتی که بستنی سفارش میدید این اندازه است، بهش میگم مثلا بستنی کوچک. اگر شما تشریف ببرید امریکا بگید یک بستنی کوچک میخوام، اینقدر است. شما اگر تشریف ببرید در فرانسه یه قهوه بخورید، این اندازه است، این اندازه قهوه فرانسه. و چقدر هم که خوشمزه است، چه بو و چه عطری میده و چقدر هم خوب هست برای سلامتی. مصرف اندازش. اما شما تشریف ببرید در امریکا بگید یه قهوه کوچک میخوام، اینقدر است، کوچک تازه. و خب شما همینطور تو شکر میریزید، در حالی که در کشورهای دیگه بچه ها رو به شکر عادت ندادن و به خاطر همین زمانی که بزرگسال هستن دوست ندارن که اتفاقا نوشابه رو با شکر بخورن. و این اشاره داره به مصرف بالای شکر، مصرف بالای مواد قندی که چگونه کبدهای بچه‌های ما رو چرب کرده. دیگه اون سلول‌های تر و تازه نیستن، سلول‌های چربی هستن. بعد تازه اونم شکر پروسس شده است که الان دو مرتبه مقوله دیگه میشه. و جالبه که این اشاره که کرد به آدم‌های مست، یعنی بعد از آدمایی که 50 سال الکلی بودن، الکل مداوم مصرف میکنن و می‌بینیم الکل هم بیشتر از هر جایی به کبد صدمه میزنه، اونا مثلا دچار کبد چرب میشن. ولی الان مثلا یه بچه 14-15 ساله آمریکایی کبد چرب داره. خب این وحشتناکه و بعدم قابل بررسی، بعد بره تحقیق بشه راجعش که چرا بچه 14 ساله 15 ساله کبد چرب داره بدون اینکه الکل مصرف کرده باشه. و اون اشاره هم که کردیم به کافی و اینا اندازه ها، واقعا یعنی یه زمانی آمریکایی‌ها افتخار میکردن به این، میگفتن ببین تو آمریکا مثلا انگار که اینا دست و دل بازن، مثلا خیلی ارزون، همه چی خوبه. و این واقعا دارن مردمو سم بهشون میدن دیگه به نوعی. و بریم حالا ببینیم که حالا چرا داره این اتفاق میفته. چند تا صحبت‌های پایانی رابرت کندی رو هم بشنویم. خیلی جالبه به نظر من این موضوع. همون چیزی که شما اشاره کردین راجع به این که کمپانی‌های غذایی که میگن رابرت کندی هم. و بعدم سوالی که اول کردم این که آیا این آمارهایی که داد رابرت کندی من درآوردی بود، از خودش درآورده بود، یا واقعا این آمارها درسته؟ یعنی 18% یا اون آماری که راجع به سرطان داد، راجع به بیماری‌های دیپرش، افسردگی‌ها و مصرف داروهای افسردگی، اینا من ساختگی بود یا درست بود؟ اینا درست است. و ببینید گاه به گاه تک و توک اینجا اونجا یک خطاهایی داره، اشتباهاتی داره. گاهی اوقات اینجا اونجا حرفای غیر علمی زده ولی روی هم رفته، حرفاش کاملا درست هست و گاه حملاتی که به اون میشه منصفانه نیست. یعنی شما نگاه کنید، ممکنه میانگین رو فرض کنید داره با شما در میون میگذاره، در حالی که ممکنه در یک شهری بسیار از میانگین پایین تر باشه. ممکنه که خبرنگارها برن به سراغ اون شهر و بگن که داره اغراق میکنه. روی هم رفته، حرفایی که داره میزنه عادلانه است و مناسب هست، مهم هست و به موقع است. خب صحبتاش راجع به کمپانی‌های غذایی رو هم بشنویم. I'll name two culprits. First and the worst is ultra-processed food. About 70% of American children's diet is ultra-processed. That means industrial manufactured in a factory. These foods consist primarily of processed sugar, ultra-processed grains, and seed oils. Laboratory scientists many of them formerly worked for the cigarette industry, which purchased all the big food companies in the 1970s and 80s, deployed thousands of scientists to figure out new chemicals to make the food more addictive. And these ingredients didn't exist 100 years ago.
Humans aren't biologically adapted to eat them. Hundreds of these chemicals are now banned in Europe, but ubiquitous in American processed foods. بله، اشاره کرد به اینکه کمپانی هایی که برای کمپانی سیگار کار میکردن که یه ماده تو سیگارا بذارن که اینا هم اعتیاد آور باشه، که همه مثلا برن کسی که وینستون میکشه فقط وینستون بکشه، کسی که مارلبورو میکشه فقط مارلبورو بکشه. این دلیل داره، چون ماده اعتیاد آور توی اون سیگار با اون یکی سیگار فرق داره. حالا همون کمپانی‌ها رو استخدام کردن برای پروسه کردن غذاهای پروسه شده و این مواد شیمیایی که اضافه میکنن به این غذاها تو اروپا ممنوعه. برای همین خیلی از این غذاهای غذایی که به خورد مردم آمریکا میدن اصلا اجازه فروش نمیدن بهشون تو اروپا. میخواستم راجع به اینم شما یه راستی آزمایی با شما داشته باشیم که آیا درسته این حرف یا نه و این واقعا چه اثری داره روی سلامت انسان ها. کاملا درسته. ببینید، به خاطر اینکه دامپروری در ایالات متحده آمریکا از بین رفته، شما با گوشت صنعتی سر و کار دارید. یعنی چی؟ یعنی 2000 10,000 50,000 100,000 گاو رو اینها در مزارع بزرگ کنار هم قرار دادن و در بدترین شرایط اونها رو رشد میدن، یا گاوها رو مرتب حامله نگاه میدارن. اگر این گاوها مرتب حامله باشن، آبستن باشن، شیر بیشتری میدن و حرکت هم نمیکنن. مرغ حرکت نمیکنه، گاو حرکت نمیکنه، بره حرکت نمیکنه تا لاغر نشه، تا گوشت بیشتری زمان فروش داشته باشه، یا با در یک فاصله کوتاهی گوشت بیشتری رو بتونه به فروش بگذاره. و رابرت کندی جونیور اشاره به این داره که در کمال حیرت حتی کشورهای دوست ما، کشورهای غربی، قوانین اونها سختگیرتر از ماست. ماها که یک شهرتی داریم که به اصطلاح در ایالات متحده آمریکا همه چیز حساب کتاب داره، زمانی که به این قوانین میرسه دست و دل باز شدیم، همه چیز رو چشم پوشی میکنیم. شما نگاه کنید، مصرف هورمون در حیوانات، مصرف بالای آنتی بیوتیک در حیوانات، زندانی کردن حیوانات، ظلم و ستم به حیوانات، و بعد زمانی که این گوش ها تهیه میشن، وارد این قوطی ها بشن، این جعبه ها بشن. و این رو هم خودم اگر اجازه بدید اضافه کنم در پایان، که اصلا ما واقعا دوباره باستی به خودمون بیان. آخه ما کی هستیم که فکر میکنیم باید یک گاو رو بخوریم؟ یا نگاه کنید در نروژ نهنگ رو میخورن. آخه شما کی هستید که فکر میکنید نهنگ رو میتونید بخورید؟ مگه اون زندگی نداره؟ مگه اون زندگی رو دوست نداره؟ مگه اون مادری نمیکنه؟ مگر اون بازیگوشی نمیکنه؟ شما یک بز رو نگاه کنید، بز بازیگوش، قایم موشک بازی میکنه، پر حیات هست، پر زندگی هست، پر هیجان هست، عاشق زندگی هست. مادری اونها، برادری و خواهری اونها. ما کی هستیم که فکر میکنیم میتونیم اونها رو بخوریم؟ اما از چشم ما دور نگاه داشته شده. باور کنید اگر شما یک گاو رو بیارن بگذارن روی میز توی رستوران، بگن این گاو رو نگاه کنید، خوب که نگاه کردید، بگن حالا میریم میکشیمش واسه شما، گوشتش رو میاریم بخورید، امکان نداره قبول کنید. و ما داریم عادت میکنیم که نبینیم. میدونیم ولی نمیخوایم به رو خودمون بیاریم. برای این راحت هست، به رو خودمون نمیاریم. کاملا راحت هست. و اینه که ما نیازمند به یک فرهنگ تازه داریم. ما قرار نیست حیوان خوار باشیم، اون هم در این شرایط. ما نیازمند به یک فرهنگ تازه هستیم. و این فرهنگ تازه ووکیسم نیست، کوویدیسم نیست، کمونیسم نیست، آتئیسم نیست. تمام این ایسما واقعا نیستن. ما نیازمند به یک فرهنگ تازه هستیم که این فرهنگ تازه واسه روی علم مدرن و فرهنگ و تاریخ سوار شده باشه. همین رو میخواستم بگم. و اینکه واقعا چقدر به جا بود صحبت‌های رابرت اف کندی جونیور. بله. و جالبه که مثلا این کمپانی‌های غذایی که این غذاهای سمی رو دارن به مردم میدن، همین جوری دارن به کارشون هم ادامه میدن، هیچ کس هم به کارشون کاری نداره و همه این فساد دیگه، این که مردم رو دارن با پول خود مردم بهشون سم میدن میخورن و زیر چش دولت داره، دولتی که قرار از مردم محافظت بکنه و اینا زیر پوشش دموکراسی قایم شده. یک چیزی به اسم صندوق رأی گذاشتن اونجا، میگن خودتون انتخاب کردین، اینم مجلس، اونم سناست، اینم رئیس جمهور منتخبتونه
دیگه اینا دارن تصمیم میگیرن و واقعا الان داریم میبینیم که چجوری هم میرن کمپانیای یا مثلا رسانه ها رو در خدمت گرفتن. همین که میبینیم مثلا راجع به این صحبت ها هیچ اشاره‌ای نمیشه بهش تو رسانه ها. من این مسابقه دیدم از فاکس نیوز که الان همه فکر میکنن اینا جمهوری خواهن و فرق دارن با اون یکی‌ها. این آقای رابرت کندی رو بعد از این سخنرانی آورده اونجا، بعد از اینکه از ترامپ حمایت کرد یا ایندورس کرد ترامپ رو آورده و یه جورایی توی 10 دقیقه مصاحبه خانم شنون بریم داره این رابرت کندی رو محکوم میکنه به نوعی. یعنی یه جورایی میخواد بهش بگه که تو که قبلا مثلا اینجوری گفتی راجع به ترامپ، چرا رفتی ازش حمایت کردی؟ خانواده تو اینجوری بودن، چرا رفتی از ترامپ حمایت کردی؟ یه جوری میخواد سوال واسش درست کنه که تو اصلا چرا این کارو کردی، به جای اینکه بیاد مثلا بپرسه بگه آقا این آماره که تو دادی از کجا بردی، واقعا اینجوریه، چرا اینجوری. یعنی یه دونه مصاحبه تو این رسانه‌ها نشد راجع به این موضوع وحش، این آمارهای حیرت آوری که رابرت کندی داد. و یعنی میخوام بگم که این رسانه‌ها هم زیر هم پوشش دموکراسی و مردم هم متوجه نیست. فقط به نظر من مردم آمریکا الان فهمیدن که به این رسانه‌ها نباید گوش بدن، دارن خبراشون از جای دیگه میگیرن، کمتر از ایران. تو ایران خودمون مردم خیلی آگاه‌تر شدن، خیلی بی‌اعتمادترن به رسانه‌ها، تا هنوز مردم آمریکا به اون درجه مردم ایران نرسیدن و این واقعا یه امیدواری است به مردم ایران که من دارم. و در مورد همین کبد چرب من دیدم، چون من خودم یه برنامه‌ای داشتم راجع به این، یه دوستی اومده بود نوشته بود کامنت گذاشته بود که آقا تو ایران هم همینجوریه. خب بله، ایران جمهوری اسلامیه و برمی‌دارن هر چی دلشون میخواد وارد میکنن، تعهدی هم ندارن. یه حکومت دیکتاتوری قشنگ همه میدونیم که این چه حکومتی. روغن پالم، نمیدونم شما در جریان هستین، روغن پالم بدترین نوعش رو وارد ایران کردن و تمام این فست فود هایی که تو ایران هستن با اون روغن پالم کار میکردن و حتی این روغن رو اضافه میکردن به شیر، برای اینکه بگن شیر پرچربه، یا بستنی هایی که با اون شیر درست میکردن. و کلا وحشتناک بود آمارهایی که در ایران هست، سکته هایی که در سنین جوانی تو ایران اتفاق میفته و مرگ و میرهایی که در سنین جوانی داریم در ایران. بله، مردم ایران هم سلامتیشون به شدت به خطر افتاده، شاید مثل مردم آمریکا بدتر باشن، ولی اون ایران هست. یعنی مالیاتی که مردم آمریکا دارن میدن و توقعی که از دولت آمریکا هست با توقعی که از حکومت جمهوری اسلامی هست فرق داره. یعنی اینه که باید اون حساسیت به وجود بیاد. هنوز راههایی هست برای مقابله با دولت در آمریکا، راههای قانونی و مدنی میشه جلوی دولت رو گرفت، هنوز هست، ولی تو ایران خب عملا نیست. یعنی یه کسی مثلا ترامپ یا رابرت کندی بیاد تو ایران، یه ایرانی بیاد همین حرفا راجع به دولت ایران بزنه، درجا میذارن زندان میکشنش، تمام شد رفت. ولی تو آمریکا هنوز این فرصت وجود داره و امیدوارم که مردم آمریکا بتونن استفاده کنن، چون راه همونه. اگه این بخواد ادامه پیدا کنه به همونجا که جمهوری اسلامی هست میرسه قضیه. خب میریم صحبت‌های بعدی رابرت کندی رو گوش میدیم راجع به هورمون هایی که به خورد مردم آمریکا داده میشه و اثراتش. The second culprit is toxic chemicals in our food, our medicine, and our environment. Pesticides, food additives, pharmaceutical drugs, and toxic waste permeate every cell of our bodies. The assault on our children's cells and hormones is unrelenting. To name just one problem, many of these chemicals increase estrogen. Because young children are ingesting so many of these hormone disruptors, America's puberty rate is now occurring at age 10 to 13, which is 6 years earlier than girls were reaching puberty in 1900. Our country has the earliest puberty rates of any continent on the earth. And no, this isn't because of better nutrition. This is not normal. Breast cancer is also estrogen driven, and it now strikes 1 in 8 women. We are mass poisoning all of our children and our adults. بله، چند تا نکته رو اشاره کرد. یکی استفاده از هورمون استروژن هست که می‌خواستم به اون بگیم که واقعا چه اثری داره این هورمون استروژن، و اشاره کرد به بلوغ زودرس دختران. من می‌خواستم ببینم که این واقعا یک عارضه است و اگر هست چه اثراتی داره و
ربط داد این هورمون استروژن رو به سرطان سینه که خیلی شایع شده در آمریکا و میخواستم اینا رو از شما بپرسم از منظر علمی چقدر صحیح هستین. اینا رو نمیدونم. بله نمیدونم اینا. استروژن هم نمیدونین چیه داستانه؟ خب ببینید این چیزا رو میدونیم که زمانی که استروید استفاده میشه، به خصوص ورزشکارها استفاده میکنن، عواقبش رو بدن پرداخت میکنه. خب در مورد که شما نمیتونید هورمون‌ها رو همینطوری وارد بدن آدم‌ها کنید. اما این که گزارش‌هایی رو که داد در مورد سرطان و بالا رفتن و در مورد سن بلوغ و این حرفا، من اطلاعات دقیق واقعا ندارم. بله سپاسگزارم. صحبت بعدیش که به نظر من شاید مهمترین قسمت صحبتاش باشه راجع به هزینه‌ای که بابت درمان میشه و اینجاست که این معما حل میشه که خب چرا دولت آمریکا داره مردمشو سم بهشون میده، مریض میکنه. اینو بشنویم، جالبه. Considering the grievous human cost of this tragic epidemic of chronic disease, it seems almost crass to mention the damage it does to our economy. But I'll say it is crippling the nation's finances. When my uncle was president, our country spent $0 on chronic disease. Today, government healthcare spending is almost all for chronic disease. And it's double the military budget. And it is the fastest growing budget item in the federal budget. And chronic disease costs more to the economy as a whole, costs at least $4 trillion, 5 times our military budget. بله همون صحبتی که جلوتر هم با هم داشتیم و میگه که این بودجه مقابله با بیماری‌های مزمن، یعنی این بودجه سلامتی که داره در آمریکا خرج میشه برای همین بیماری‌های مزمن، چون بیشتر فقرا به این بیماری، این آدمایی که توان مالی کمی داره و همونجور که شما گفتید میخوان شکمشون فقط سیر شه، از این غذاها استفاده میکنن و زودتر هم مبتلا میشن به این بیماری‌ها در سنین پایینتر و این مثل یه سرمایه است برای این کمپانی‌های داروسازی و با دخالت کمپانی‌های بیمه که همه اینا میرسن به همون کمپانیایی مثل بلک راک و اینا، هزینه این دارو هم خیلی بیشتره. یعنی من شنیدم که مثلا یه دارویی در آمریکا $100,000 مثلا برای یک ماه مصرفش بعد باسش پول خرج کنه، ولی تو کانادا همون دارو مثلا با $100 میشه خرید و این یه چیز، یعنی یه بلایی که داره سر مردم آمریکا، چون مردم هم نمیتونن این هزینه رو بدن، میرن سراغ دولت و دولت بعد بیمه دولتی بهشون بده، عجیب ملت 2 مرتبه از بودجه اصلی و این میشه که بدهی دولت میره بالاتر و آخر سر گفتش که این داره میرسه به $4 تریلیون در سال. بودجه نظامی آمریکا که سرسام آور هست $800 میلیارد در سال هست. $4 تریلیون تقریبا نزدیک 5 برابر اون بودجه است و اینجاست که میبینیم که همه راهها به معنویات ختم میشه. یعنی همه این بلایی که دارن سر مردم آمریکا در میارن برای همین یه مش دلار واقعا در ته ماجرا و تمام کسانی که در این زنجیره، از اون سیاستمدارش، از اون رئیس کمپانی مثلا بیمه‌اش تا اون رئیس کمپانی داروسازی، همه اینو با انقدر پول تو دهنشون کردن که دیگه پر شده. یعنی طرف مثلا حقوقش سالی مثلا $10 میلیون، $20 میلیون. خب دیگه این مخالفتی نمیکنه برای اینکه این حقوق بیاد و اون زندگی که با این حقوق ساخته بمونه، همه اینا رو امضا میکنه بره انجام بشه، چون سیاستمدارش، چون رئیس کمپانی بیمه‌اش. خواستم شما هم نظرتون رو بگین راجع به این که چطور یه دانشمند یا آدمی که تحصیلات بالا داره با اینکه میبینه داره این اتفاق میفته بازم یه امضا میکنه که این قوانین پس بشه بره. نظرتون رو میشنویم. دلیلش ساده است. ببینید بلک راک که شما به اون اشاره کردید و وانگارد، این دوتا مرکز مالی دنیا با هم بالای $40 تریلیون رو جابجا میکنند و اینها هستن 40 تریلیون دلار. بله، و اینها هستن که کمک میکنن تا نمایندگان مجلس انتخاب بشن. اینها هستن که کمک میکنن تا فرمانداران انتخاب بشن، سناتورها انتخاب بشن، راه رو باز میکنن برای اونها در رسانه ها. رابرت کندی جونیور اشاره کرد که تنها 2 رسانه به من فرصت دادن، آدمی با این شهرت
کندی عموی اوست، رابرت کندی پدر اوست. آدمی با این قدرت، با این شهرت، اگر اون نتونه درها رو باز کنه، دو رسانه با اون گفتگو میکنن یا چقدر راه رو مشکل میکنن برای اون تا به عنوان یک کاندیدای سوم بتونه عرض اندام کنه. ولی جالب هست که همین بلک راک و همین وانگارد هم در فاکس نیوز سرمایه گذاری کرده، هم در CNN. اینی میخوام بگم رسانه هایی هم که در مقابل هم هستن مثل کوکاکولا و پپسی است. یعنی ما فکر میکنیم که در مقابل هم هستن، اما در برابر یک سری خبرها اتحاد دارن، متحد هستن، یا یک سری مناظره هایی رو ایجاد میکنن واسه حواس پرتی. بنابراین شما فکر میکنید که این مناظره است، اون سیاست، این سفیده، اون چپ، این راسته، اما در واقع اینطور نیست. مناظره صورت میگیره، در سر هم زدن صورت میگیره تا حواس شما پرت بشه، به اون مسئله اصلی فکر نکنید. ببینید الان برای نمونه در امریکا مرتب راجب سخت جنین صحبت میشه. سخت جنین. یا در مورد اسلحه داشته باشیم یا نداشته باشیم، در حالی که همین مواد پروسس شده، همین مواد شیمیایی، همین قندها داره بچهای امریکا رو بیمار میکنه، اونها رو بیماران مزمن کرده، کرونیک دیزیز، اونها رو ورشکست کرده. و افشین گرامی، بسیاری از این آدم‌هایی که خانه ندارن، در خیابون‌ها میخوابند، به خاطر نداشتن بیمه است. یعنی طرف دکتر بوده، خلبان بوده، وکیل بوده، مهندس بوده، اتفاقی برای اون میفته از نظر سلامتی و بیمه نداره. شما گاه در یک بیمارستان امریکایی در یک شب $20,000 خرج شماست. شبی $20,000. کدوم هتلی در دنیا اینقدر میگیره؟ و اینا هرچی بیشتر تخت داشته باشن بیشتر نیازمند به بیمار هستن. یعنی پولای بالای رد و بدل میشه. بنابراین ما باسی مراقب باشیم در دام مناظره نیفتیم. در رسانه های فارسی زبان هم مناظره هست. یک نفر این طرف مناظره است، یک نفر اون طرف مناظره است. شدیداً مخالف هم هستن، اما هر دو از یک جا تغذیه میشن. توی همون چارچوبی که شما گفتین. تو همون چارچوب. کار مناظره ایجاد حواس پرتی است تا شما به اون مسائل اصلی فکر نکنید. و اینجاست که اینقدر برنامه‌های شما مهم هست. شما از معدود کسانی هستید که در طول سالیان از یک زاویه متفاوت وارد میدان شدید و اینه که اینقدر نفوذ کردید در میان جوانان. این هست که اینقدر نفوذ دارید حتی در دبیرستان‌های ایران. بیشتر دبیرستان‌های ایران شما رو میشناسن به خاطر که درگیر این مناظرات نشدید. همین ساختگی هست. اینی که حتی در برنامه‌های شما ما مرتب از واژه صادراتی استفاده کردیم، اپوزیسیون صادراتی، اپوزیسیون ساختگی، اما به ویژه مناظره یک حیله بزرگ هست. و آخرین بخش از صحبت‌های رابرت کندی رو با هم گوش بدیم که راجع به اینی که میگه چطور یه سری به حال یه سری سازمان و ارگانیزیشن به اصطلاح دولتی هم ساخته شدن که به مردم میگن اینو بخورین برای سلامتی، اونو بخورین، و میگه که یه امیدواری هم میده که چطور میشه اینو درست کرد، این سیستم داغون رو و این وضع سلامت وحشتناک رو میشه درست کرد. گوش بدیم آخرش رو و بعدم میریم برای جنبندی و پایان برنامه. 80% of NIH grants go to people who have conflicts of interest. These are the people, virtually everybody who sits, Joe Biden just appointed a new panel to NIH to decide the food recommendations. And they're all people who are from the industry. They're all people who are from the processed food companies. They're deciding what Americans, here is healthy, and the recommendations on the food pyramid, and what goes to our school lunch programs, بله، این کسانی که رکامند میکنن یا پیشنهاد میدن که این غذا رو بخور، اون غذا رو نخور، میگه خودشون از تو همین کمپانی‌ها دارن میان بیرون. و حالا پیشتر از این گفتش که میشه ظرف 3-4 سال این ارگانیزیشن های دولتی رو درست کرد و خالیشون کرد از اینجور آدم‌ها و دانشمندان واقعی گذاشت اونجا تا بتونن رکامندیشن درست بدن. به نظر شما امیدی هستش که اگر واقعا این اتفاق بیفته درست شه قضیه و این کاملا، چون اشاره داشت به FDA Food and Drug Administration، خوراک دارو، سازمان خوراک داروی امریکا، و اشاره داشت که بسیاری از اعضای این FDA که واسه مراقب شما باشند
از شرکت‌های بزرگ پول دریافت میکنن و این پنهان هم نیست، اما کسی در موردش صحبت نمیکنه. بنابراین شما کافی است که سری بزنید به آیارس، یعنی اداره مالیات امریکا. کسی نمیتونه چیزی رو پنهان کنه که ببینیم چه کسی به شما پول داده یا نداده. یعنی به طور ابجکتیو، واقع بینانه میشه FDA امریکا رو، CDC امریکا رو، NIH امریکا رو از این آدم‌های حیله‌گر خالی کرد، تهی کرد. شما برای نمونه نگاه کنید، در زمان آقای فوچی یکی از مشاورین نزدیک این آدمی بود که در بورد فایزر بود. کانفلیکت آف اینترست، تضاد منافع. این تضاد منافع بیچاره کرده FDA امریکا رو یا CDC امریکا رو. اینه که مرتب چیزهایی رو میگن که کمپانی‌ها به اونها دیکته کردن. و در مورد خود ما هم همینطور هست. ببینید اگر شما بخواید بدونید یک اپوزیسیون درست و حسابی هست یا نه، ازشون درخواست کنید این آیارسشون رو رو کنن. یعنی بگید آقا شما که رهبر اپوزیسیون هستید، میشه ما لطفاً آیارس شما رو ببینیم؟ ببینیم در 5 سال گذشته، 10 سال گذشته چه پولهای رد و بدل شده. خوشبختانه در ایالات متحده آمریکا راه حل داره، چون همه چیز یک جای به ثبت میرسه. شما زمانی که یک خانه گران قیمت میخرید، خب میتونن بپرسن این پولش از کجا آمده. شما که حقوق دولتی میگیرید، حقوق دولتی شما اجازه همچین کاری رو نمیده. و بهترین کاری که ما میتونیم انجام بدیم در تایید صحبت‌های رابرت اف کندی، آیارس امریکاست. پول‌هایی که رد و بدل میشه. این اسپانسورها ولی دیگه اجازه ندن که این اسپانسورها نقش بازی بکنن در FDA امریکا. حالا ممکن میگن اگر نکنن پس پول از کجا بیارن؟ این همه پول هست. مالیات دهنده امریکایی هست که دارن پول‌ها رو میدن. پول هست. اگر پول هست برای 800 میلیارد دلار بودجه نظامی، 2 تریلیون دلار بهداشت، پول نیست واسه NIH. برای همینها پول هست. در امریکا ثروت هنگفتی واقعا نهفته است. و خوشبختانه میدونید مردم امریکا هم مردم شریفی هستن، مردم بزرگی هستن. این کشور اینجایی نیست که هست به خاطر یک تصادف. مردم زحمتکشی هستن. شما کافی است حتی سری بزنید به ایالت‌های مرکزی امریکا، جنوبی امریکا، در اونها صداقت رو میبینید. این آگاهی رساندن و آگاهی رسوندن. زمانی که آگاهی به دست اونها برسه، واقعا مردم بزرگی هستن، یعنی بلند میشن به اعتقاد من. بله، بارها در تاریخ هم این کار کردن. شما در مجامع علمی نشانه‌هایی دیدین از اینکه این صحبت‌ها اثری بذاره که بخوام مجامع علمی دست به کار بشن، یک کاری انجام بدن؟ یعنی هنوز شما نشانه‌ای دیدین تا الان؟ حدود 1 هفته است گذشته. نه واقعا هیچ چیزی نیست. میدونید چرا؟ چون همونطور که گفتم ما در زندان رسانه‌ها هستیم. بنابراین یک دکتر ممکنه خوب عمل بکنه، اما این به این معنا نیست که خوب هم فکر میکنه. ببینید اینو براتون توضیح میدم. اصلا واژه دکتر از کجا میاد؟ واژه دکتر از دک میاد، برمیگرده به صداهای میانه 1000 سال پیش که این رو به کسی میدادن که به علم خدمتی کرده، یعنی باعث شده یک کشف تازه صورت بگیره، به پیشرفت علم کمک کرده و حدود 5 سال 7 سال 10 سال طول میکشیده تا یک نفر دکترا بگیره. یک عیبی که ما داریم اینه که در ایالات متحده آمریکا به همه میگن دکتر. دک یعنی پژوهش، داکیومنت از همین واژه دک میاد. یعنی شما با سند، با تحقیق، با داده ها، با عدد و رقم یک پروژه رو انجام بدید و بعد 3 دانشگاه، 3 مرکز معتبر باید اون رو تایید کنن، نه تنها دانشگاه خودتون. و بارها گفتم 2 تا از شخصیت‌های ما در سده‌های میانه دارای این افتخار بودن. این افتخار رو برای میهن ما آوردن. دکتر زکریای رازی و دکتر عمر خیام، 2 شخصیت ما که گرچه در سده‌های میانه زندگی می‌کردن، اما جرقه‌های رنسانس رو اونها هم زدن. میدونید رنسانس یک فصل جداگانه نیست. ما از اون با عنوان یک فصل یاد میکنیم، اما به واقع دنباله اون سده‌های میانه است. سده‌های میانه هم تاریک نبود. قرون وسطی، دوران تاریکی، در این تاریکی جرقه‌هایی بود و شخصیت‌های ما این 2 تا به ویژه، یا خب خوارزمی ما داشتیم، بیرونی رو داشتیم، شخصیت‌های دیگه، اما این 2 تا به ویژه به خاطر اون اندیشه سنجشگر. اما در هر صورت این واژه رو این عنوان رو شما همینطوری به همه نمیتونید بدید. شما ممکنه ماهر باشید، شما ممکنه یک وکیل ماهر باشید، شما ممکنه یک جراح ماهر باشید، اما به این معنا نیست که شما یک دکتر هم هستید.
دو واژه کاملا متفاوت است. اینه که زمانی که شما این پرسش از من پرسیدید، یادتون باشه در مراکز بهداشتی ما شما بیشتر با آدم‌های ماهر سر و کار دارید تا دکتر. و این واژه که واقعا از کجا میاد، یادتون باشه 3 مرکز اون کاندیدا رو به چالش میکشیدن، نه تنها دانشگاه خودش، تا مطمئن بشن به راستی چیز تازه‌ای رو پیدا کرده، به علم و دانش ما اضافه کرده، نه اینکه چون 4 سال 5 سال رفته یه جا یک دونه سرتیفیکت دکترا بهش بدن و اون کلا رو سرشون بگذارن. این حرف و شما پول این دانشگاه رو دادین در حقیقت. آره دیگه بعد بهش حتما آخرش بعد دکترا رو بهش بدن دیگه. مقاله‌اش هم این مشکل بزرگی در ایالات متحده آمریکا، این عنوان مشکل بزرگی ایجاد کرده. درسته. سپاسگزارم دکتر جان. اگه صحبت پایانی دارین گوش میکنیم به صحبتتون. چقدر خوشحال شدم که تونستم در خدمت شما باشم. مرسی. در خدمت همیهنانمون. امیدوارم که مفید بوده باشه. عالی بوده. عالی. من که خیلی استفاده کردم. سپاسگزارم. و تا دیداری بعد. به امید دیدار. بدرود.